درود و مهر بیکران بر شما. در ویدیو قبلی ما در مورد مدار کلیپر یا برش دهنده صحبت کردیم. حالا میخوایم بریم سراغ مدار کلمپر. ولی قبل از اینکه در مورد کلمپر صحبت کنیم، میخوام کمی در رابطه با اسنابر صحبت کنم. خیلی ها این دوتا مدار رو با هم اشتباه میگیرن، مخصوصا تو منابع تغذیه سویچینگ و مدارهای قدرت. اسنابر و کلمپر ممکنه از نظر ظاهری شبیه هم باشن، دیود و خازن داشته باشن، ولی هدفشون کاملا متفاوته. این شماتیک منبع تغذیه سویچینگ که من بارها در رابطه با این صحبت کردم. این مدار اسنابره، مقاومت و خازن میشه RC، روی ترانس منبع تغذیه هستش. توی بعضی از ساختارها ما RCD رو داریم، یعنی یک دیود هم به مدار اضافه شده. وظیفه مدار اسنابر اینه که جلوی ولتاژهای ناگهانی یا همون اسپایک ها رو بگیره، از سویچ های مثل ماسفت یا IGBT محافظت کنه. وقتی سویچ ناگهانی قطع بشه، انرژی ذخیره شده تو سلف یا ترانس میتونه باعث ایجاد ولتاژ خیلی بالا رو سویچ ها بشه. منظورم از سویچ ها این ترانزیستورهای اصلی هستن. اسنابر میاد این انرژی رو موقتاً توی خازن جذب میکنه. بعد مقاومت اون رو به صورت گرما تلف میکنه تا ولتاژ خطرناک روی سویچ ایجاد نشه. به نوعی میشه گفت اسنابر مثل ضربه‌گیر داره عمل میکنه، جلوی آسیب دیدن قطعات قدرت رو میگیره. خب گفتیم دیگه مدار اسنابر مدل‌های مختلفی داره. اینجا RCه، یعنی مقاومت و خازن. بعضی هم RCD هستن، یعنی دیود دارن، ولی همشون یک هدف مشترک دارن: کنترل ولتاژهای ناگهانی و حفاظت از سویچ‌های مثل ماسفت یا ترانزیستور تو مدارهای قدرت. من این موضوع رو قبلا بارها توضیح دادم. تو دوره منابع تغذیه سویچینگ هم این مدار رو به طور کامل تحلیل کردیم. حالا جاش کجاست؟ این سه تا مقاومت و این خازن آبی رنگ که اینجا هست همون مدار اسنابره. پس الان دیگه میدونیم که مدار اسنابر تو مدارهای قدرت چجوری کار میکنه. حالا میتونیم بریم سراغ مدار کلمپر. کلمپر برخلاف اسنابر یک مدار سیگناله، نه قدرتی. هدفش اینه که سطح DC یک سیگنال AC رو جابجا کنه. تو ادامه رو اسیلوسکوپ اینو به شما نشون میدم که کلمپر چطوری میتونه سیگنال AC رو به بالا یا پایین شیفت یا انتقال بده تا با مدارهایی که فقط ولتاژ مثبت رو میفهمن مثل ADC تو میکروکنترلر سازگار بشه. اینو باید بدونیم که کلمپر در حالت ایدئال شکل موج رو تغییر نمیده، فقط کل سیگنال رو جابجا میکنه تا مطمئن بشیم ولتاژ منفی برای مدار بعدی مشکل ایجاد نمیکنه. ولی قبل از اون میخوایم ببینیم انرژی که تو مدار اسنابر هست چجوری به کمک مقاومت به صورت گرما تلف میشه. اینو میخوام عملاً بهتون نشون بدم. خب من مدار رو روشن میکنم. LED در اینجا روشن شد. این مولتیمتر زوئی ZT-R02 هست. دوربین حرارتی داره. میخوام به کمک این گرما رو تو مقاومت اسنابر ببینیم. من بعداً در رابطه با این یک ویدیو کامل خواهم گذاشت. این مدار اسنابر اینجا. دقت بفرمایید. این سه تا مقاومتی که کنار اون خازن هستن. البته بخشای دیگه هم داغ شدن ولی مربوط به اسنابر نمیشن. این سه تا مقاومت و خازن. پس این عملکرد مدار اسنابر. خب حالا که دیگه عملکرد اسنابر رو میدونیم، بریم سراغ مدار کلمپر. این مدار کلمپر هست. در اینجا سیگنال سینوسی رو وارد کردیم. سیگنال مثبت اینجاست، میرسه به یک خازن 100 نانو. این مقادیر رو به این دلیل انتخاب کردیم تا بتونیم روی اسیلوسکوپ عملاً اون رو ببینیم. در اینجا یک دیود وجود داره. من دیود 1N4007 گذاشتم. دیود شاتکی هم میشه.
کاتود دیود. بعد از خازن یک دیود دیگه هم گذاشتم به صورت برعکس، برای اینکه میخوام شیفت سیگنال رو به بالای نمودار و پایین نمودار روی اسیلوسکوپ ببینیم. اینم مقاومت بار هست که 100 کیلوه. پس این مدار کلمپر هست. این اصول مدار هست. مدارهای حرفه‌ای قطعات دیگه‌ای هم داره. حالا چه اتفاقی میفته؟ اصلا مدار کلمپر به چه دردی میخوره؟ کار اصلی کلمپر اینه که سطح ولتاژ یک سیگنال AC رو شیفت یا انتقال بده. یعنی کل سیگنال رو به سمت بالا یا پایین هدایت کنه بدون که در حالت ایدئال شکل موج عوض بشه. البته تو مدارهای اجرایی به خاطر افت دیود و شارژ و دشارژ خازن ممکنه یه مقدار خطای کوچیک یا اعوجاج هم داشته باشیم، ولی اصلش همینه، جابجایی سطح دیسی سیگنال، نه تغییر دامنه یا فرم موج. همین نمودار رو نگاه کنید. ما یک سیگنال سینوسی داریم که از منفی 5 ولت تا مثبت 5 ولت داره نوسان میکنه. اگر ما این رو بدیم به یک کلمپر مثبت ایدئال، خروجی طوری شیفت داده میشه، شیفت یعنی انتقال، که کمترین مقدار موج میاد رو 0 ولت، یعنی اینجا. یعنی خروجی میشه از 0 تا مثبت 10 ولت، ولی میانگین یا همون سطح دیسی سیگنال اینجا میانگین بگیریم حدود 5 ولته. تو این حالت کل سیگنال میفته تو محدوده مثبت نمودار بدونه که دامنه شکل موج سینوسی تغییر کرده باشه. خب حالا اصلا این چه فایده ای داره؟ خیلی از مدارها مثل ADC ها تو میکروکنترلر، مقایسه کننده ها همون اوپم یا ورودی های دیجیتال اصلا ولتاژ منفی رو قبول نمی کنن. این بخش منفیه دیگه. وقتی سیگنال ما AC بخش منفی هم داره، باید یه جوری سطح دیسیش رو تنظیم کنیم تا کل موج تو محدوده قابل قبول مدار بعدی قرار بگیره. کلمپر یکی از راهاییه که این کار رو انجام میده، مخصوصا جایی که نمیخوایم دامنه سیگنال کم بشه یا موج بریده بشه. خب یه مثال خیلی رایج و عملی از کاربردهای کلمپر تو سیگنال‌های ویدیویی هست. تو سیگنال‌های ویدیویی تصویر با ولتاژ نمایش داده میشه. یعنی هرچی ولتاژ بالاتره تصویر روشن‌تره و هرچی ولتاژ پایین‌تره تصویر تیره‌تره. یه سطح مشخصی از این ولتاژ وجود داره که نماینده تیره‌ترین حالت ممکنه یا همون بخش‌های کاملاً تیره تصویر. خیلی مهمه که سطح ولتاژ همیشه ثابت بمونه، چون اگه جابجا بشه کل تصویر یا بی دلیل روشن‌تر میشه یا تیره‌تر. کلمپر میاد این سطح مرجع رو به یک ولتاژ مشخصی میچسبونه و بعد کل سیگنال تصویر رو نسبت به همون تنظیم میکنه. برای همینه که روشنایی تصویر ثابت و درست باقی میمونه. این یکی از کاربردهای کلمپر. حالا کاربرد دیگه‌اش توی مدارهای پالسی و دیجیتاله. بعضی وقتا سیگنال‌های ورودی حول 0 ولت داره نوسان میکنه، ولی مدار بعد از اون فقط با ولتاژ مثبت داره کار میکنه. تو این حالت با کلمپر میتونیم کل موج رو طوری شیفت بدیم که لبه‌هاش، تایمینگ و شکل پالس حفظ بشه، ولی ولتاژ منفی وارد مدار بعدی نشه. همونطور که میبینید ما اینجا بالای نمودار هستیم، یعنی بخش پایین نمودار انتقال پیدا کرده به بالا. این کار تو ورودی مقایسه کننده ها و بعضی از مدارهای شکل دهی پالس خیلی مهمه. از نظر جریان هم براتون بگم کلمپرهایی که برای پردازش سیگنال استفاده میشن معمولا جریان زیادی نمیکشن. خازن فقط تو بخشی از سیکل شارژ یا دشارژ میشه و دیود هم لحظه‌ای هدایت میکنه. منظورم این خازن و این دیوده. برای همین این مدار بیشتر برای پردازش سیگناله، نه انتقال توان. البته به این معنی نیست که کلمپر فقط برای مدارهای ضعیفه. تو منابع تغذیه سویچینگ هم کلمپینگ داریم برای محدود کردن ولتاژ، گرفتن اسپایک ها و حفاظت از ترانزیستورها. مثلا RCD کلمپ یا اکتیو کلمپ. اونجا ممکنه ولتاژ و جریان قابل توجهی هم درگیر مدار بشه. حالا سوال بعدی پیش میاد. چرا کلیپر جای کلمپر رو نمیگیره؟ کلیپر میاد بخشی از سیگنال رو میبره و عملا شکل موج رو خراب میکنه. اطلاعات اون قسمت از بین میره. ولی کلمپر سیگنال رو اصلا قطع نمیکنه.
فقط کل موج رو جابجا میکنه. البته ممکنه تو عمل کمی برش بخوره، ولی ذات کلمپر برای برش دادن نیست. پس به طور کلی کلمپر وقتی به درد میخوره که بخوایم سطح DC یک سیگنال AC رو به سمت مثبت یا منفی شیفت بدیم تا با محدودیت‌های ولتاژهای مدار بعدیش سازگار بشه، بدون اینکه ما دامنه یا اطلاعات اصلی سیگنال رو از بین ببریم. پس شما کلمپر رو تو سیگنال‌های ویدیویی، مدارهای پالسی، حتی بخش حفاظتی منابع تغذیه سویچینگ هم خواهید دید. حالا برای اینکه بدونیم RCD روی بورد اسنابر یا کلمپر، کافیه نگاه کنیم این مدار کجاست. بذارید من دوباره شماتیک رو بهتون نشون بدم. اگر مدار RCD، البته در اینجا دیود وجود نداره، روی مسیر قدرت یا سویچ باشه، احتمالاً بهش میگیم RCD اسنابر. ولی اگر رو مسیر سیگنال AC به ADC، منظورم همون میکروکنترلره، مقایسه کننده یا مدارات آنالوگ باشه، احتمالاً کلمپر. مدار کلمپر 3 جزء داره. یک خازن، یک دیود، یک مقاومت هم داره که من تو آزمایش مقاومت رو برداشتم. الان دلیلش رو براتون میگم. 2 تا دیود نیست، یک دیوده. من 2 تا دیود گذاشتم چون میخوام 2 حالت رو بهتون نشون بدم. بس خازن، دیود و مقاومت. حالا بریم روی اسیلوسکوپ عملا اینو بهتون نشون بدم که چجوری این سیگنال تبدیل به این حالت، یعنی انتقال به بالا یا شیفت یا انتقال به پایین میشه. خب بریم اجراش کنیم. ولی قبل از اون بهتون بگم اسیلوسکوپ کجا میخوام وصل کنم. فانکشن ژنراتور در اینجاست. سیگنال سینوسی 5 ولت میخوام بهش بدم. پروب اول اینجاست، یعنی در ورودی. پروب دوم بعد از خازنه، اینجا. در واقع داریم دو طرف خازن رو اندازه میگیریم. این هم که گرانده. گراند فانکشن ژنراتور و اسیلوسکوپ اینجا متصل میشه. این به عنوان مرجع هستش. خب این مداریه که ما آماده کردیم. فانکشن ژنراتور به ورودی خازن متصله. پراپ اولم دقیقا به همینجا متصله. دیودها هستن و این منفی. من منفی فانکشن ژنراتور رو از طریق پروپ اسیلوسکوپ متصل کردم اینجا. پس دیگه نیازی نیست که من منفی رو اینجا بزنم چون از طریق اسیلوسکوپ متصله. الان شما سیگنال ورودی رو میبینید در اینجا به رنگ زرد. من پروپ دوم رو متصل نکردم، یعنی آزاده. این پروپ بعد از خازن باید متصل بشه، بالای دیود اینجا. شکل موجی وجود نداره. من در اینجا مقاومت بار رو هم نذاشتم. میخوایم ببینیم وقتی مقاومت بار روی کلمپر نیست چی میشه. من قبلا مقاومت رو گذاشته بودم ولی الان حذفش کردم تا راحت‌تر بتونم شکل رو به شما نشون بدم. بس مقاومت بار رو خارج کردم. وقتی مقاومت نداریم خازن تقریبا تخلیه نمیشه، یعنی ولتاژ شیفت شده رو خازن میمونه و موج رو روی اسیلوسکوپ درست و واضح نشون میده. برای فرکانس‌های پایین مثلا موج سینوسی 5 ولت که ما داریم استفاده میکنیم مشکل ایجاد نمیکنه، شکل موج هم پایدار. ولی وقتی فرکانس موج رو بالاتر ببرم خازن بدون مقاومت بار فرصت تخلیه کنترل شده نداره و موج خروجی رو کمی ناپایدار میکنه. به همین دلیل تو مدارهای واقعی و فرکانس‌های بالاتر مقاومت بار لازمه تا خازن با زمان ثابت RC مناسب ولتاژ شیفت شده رو نگه داره و موج خروجی رو صاف و پایدار به ما نشون بده. پس من این مدار رو بدون مقاومت بار و برای فرکانس پایین دارم آزمایش میکنم. ممکنه لرزش هم داشته باشیم. حالا میخوام پروپ دوم رو متصل کنم. پس این شکل موج سینوسیه که فعلا 6 ولته. یه خود ولتاژ رو کاهش بدم. حدوداً 5 ولت. حالا پروپ دوم رو متصل میکنم. من از منفی روی این دیود استفاده کردم. دیودی که کاتودش بعد از خازنه. پروپ رو به کاتود متصل میکنم. دقت بفرمایید. این خط مرکزی. اجازه بدید نشونش بدم با کرسر. کرسر روشن میکنم. خب کرسر وای میارمش وسط به عنوان خط مرجع.
این خط وسط به عنوان مرجع هست. سیگنال پایینی زرد رنگه بخش مثبت و بخش منفی داره. ولی پروب دوم اسیلوسکوپ که بعد از خازن و بالای دیوده، دقت بفرمایید، کلا رفته بالای این خط، یعنی از اینجا وجود داره، اومده صفرش روی خط و دوباره رفته بالا، یعنی این سیگنال کلا رفته بالا. پس این مدار کلمپر داره شیفت یا انتقال به سمت مثبت رو انجام میده. دیگه در سیگنال خروجی که این رنگ آبی رنگ هست ما هیچ ولتاژ منفی نداریم. حالا اگه من بیام دیود رو تعویض کنم، یعنی کاتود دیود به اینجا متصله، دیود کناری که در اینجا قرار دادم آنودش به اینجا متصله. حالا جای گراند رو عوض میکنم. به شکل موج دقت بفرمایید. شکل از بالای نمودار انتقال پیدا کرد به پایین نمودار. به این نمودار دقت بفرمایید. این شکل اصلیه، این مثبت و این منفی. پس در انتقال مثبت ما دیگه بخش منفی سیگنال رو نداریم. میانگین ولتاژی که ما اینجا میگیریم میشه 5 ولت. البته این ولتاژ ها مثال هستن. پس ولتاژ کلی 10 ولته، میانگینش میشه 5 ولت. ولی در اینجا ما ولتاژ منفی داشتیم. حالا یه بار دیگه جای دیود رو تغییر میدم. در واقع دارم گراند رو تغییر میدم که دیود تعویض بشه. سیگنال ورودی به سمت بالا حرکت کرد. خب حالا برگردیم به نمودار. حالا به نظر شما چرا خروجی شیفت پیدا کرده به سمت بالا یا به سمت پایین؟ البته با توجه به جهت دیود. وقتی موج سینوسی وارد میشه تو نیم سیکل مثبت در اینجا دیود هدایت میکنه. خازن شارژ میشه تا نزدیک ولتاژ پیک مثبت. تو این حالت خازن مثل یک ذخیره انرژی موقت داره عمل میکنه. ولتاژ رو نگه میداره. وقتی موج به نیم سیکل منفی میرسه دیود قطع میشه. خازن اجازه نمیده که جریان AC عبور کنه، ولی ولتاژ شارژ شده روی خازن باقی مونده. در نتیجه ولتاژ خروجی میشه ولتاژ ورودی منفی جمع اون با ولتاژی که روی خازن و مثبت بود. این باعث میشه موج خروجی کلاً روی یک سطح مثبت قرار بگیره، یعنی همون شیفت ولتاژ. یعنی اینجا خازن مثل یه باتری کوچیک موقت داره عمل میکنه. نیم سیکل مثبت رو ذخیره میکنه، تو نیم سیکل منفی با موج AC جمع میشه. در نتیجه کل موج به سمت بالا شیفت میکنه که البته گفتم جهت دیودها رو دقت کنید. هر دوتا رو براتون مثال زدم. مثال عددی هم که براتون زدم. گفتم اگر نیم سیکل مثبت 5 ولت باشه خازن رو شارژ کنه و نیم سیکل منفی هم منفی 5 ولت باشه، خروجی ما میشه از 0 تا 10 ولت. یعنی نوسانی که اینجا داره اتفاق میفته از 0 ولت تا 10 ولته که در اینجا تقریبا ما ولتاژ میانگین رو 5 ولت در نظر گرفتیم. من هر دو این حالت‌ها رو، یعنی هم مثبت و هم منفی رو اسیلوسکوپ بهتون نشون دادم. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.